اینجا برای داخل خمیرمون ما یه مقدار شکر، مقدار مشخصی نه هر چقدر دوست دارید و دارچین، اینا رو خوب با هم بزنید کامل این گوله های شکر باز بشه. دارچین رو هم با شکر کامل مخلوط بشه. کره بنمالی شده خیلی زیادم نه، چون خود خمیر چرب هست، خیلی کم میمالیم. ببینیم این شکر و دارچینی که با هم میکس کردیم و میریزیم توی علک. اگر علک هم نداشتیم زیاد مهم نیست، میتونید علک مثلا بدون علک کردن فقط کل سطح خمیرتون با شکر گردو سلیقه‌ایه. من دوست دارم توش یه ذره گردو هم داشته باشه. ببینید فقط اگه میخواین گردو هم بزنید کامل آسیاب بشه، پود بشه. حالا مال منم یه خورده درشته الان، چون خمیر هزار لایه و لایه‌هاش باز میشه میاد بیرون. بعد از این مرحله ببینید خمیر آروم برمی‌دارید، فقط به صورت مساوی روی خمیر بعدی می‌ذارید، یه خورده فشار میدید چون کره داره میچسبه. دوستان ببینید چون ما شکر و دارچین لایه خمیرمون رو زدیم، خمیر به هم نمیچسبه لایه ها. ببینید از دو طرف با انگشت میگه یا با چاقو یا با این چرخهای برش خمیر به این صورت برش میزنید. ببینید شکر لاشه رو نچسبیده به هم خمیر ها. پس اینجا خیلی آروم یه طرفش رو میگیرید به این صورت میپیچونید. سراش هم به هم بدوزید یا به اصطلاح بچسبونید دیگه. ببینید به همین شکل میذارید توی دوستان. ببینید خمیرمون رو پیچ کردیم. اینجا هم کوچیکش هست یه لایه، اینا دو لایه، اینا یک لایه. حالا میریم توی تو فر 180 درجه حدودا 15 دقیقه بپزه، بعد بیاریم بیرون دوستان. 15 دقیقه توی فر دوستای عزیزم، اینم از شیرینی‌های گیسوی ما با خمیر هزار لایه. توی خونه راحت میتونید درست کنید، ترد و خوشمزه. امیدوارم درست کنید و لذت ببرید. برای حمایت از ما لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. مرسی از نگاه زیباتون.